و اما موضوع برنامه امروز ما، در خدمت دکتر اکبر مهدی، جامعه شناس و استاد دانشگاه در دانشگاه های ایالات متحده آمریکا، میپردازیم به یک بحث نظری در مورد علوم انسانی اسلامی، اون بحثی که چند سالی است در ایران مطرحه و به هر حال گفتگوهای بسیار بر سرش شده، و بعد در فرصت بقیه برنامه میپردازیم به مسائل امروز خاورمیانه، نگاهی به احتمالاً به آینده خاورمیانه و مسائل داخل کشور خودم. اجازه بدید که من از لس آنجلس به آقای دکتر اکبر مهدی در لس آنجلس، من از سن خوزه پایتخت سیلیکون ولی کنار بولوار سیلیکون ولی به آقای دکتر اکبر مهدی در لس آنجلس سلام بکنم. سلام آقای دکتر. سلام خدمت شما و تمام هموطنان عزیزی که ما رو میشنون. خب جناب دکتر، شما جامعه شناس هستید و کارشناس و متخصص علوم اجتماعی و جامعه شناسی. این قوغایی که بر سر علوم انسانی اسلامی پدیدار شده و هنوز هم از میان نرفته و عده‌ای واقعا سعی میکنند این رو به یه ترتیبی بچسبونند، حالا برای دکان تازه‌ای که میخوان باز بکنند یا برای ارضای خاطر مقام معظم رهبری و یا هرچی که دلایلشون هست، که به نظر من هیچ کدومش دلایل خیلی نیست، به نظر شما اصلا این چه مبنایی داره؟ چه جوری باید با این ماجرا برخورد کرد؟ یعنی در جامعه‌ای که تا این حد نیروی انسانی پیشرفته، افراد فرهیخته داره، واقعا می‌شود برچسب و این پسوند اسلامی رو به علوم انسانی چسبون؟ نظر شما رو می‌خواستم. ببینید، فرق نمی‌کنه در کدوم جامعه باشه و در چه مرحله‌ای باشه، البته اونها همه مطرح هست، ولی اصلا مفهوم این که شما یک علم مدرنی رو که بر اساس مشاهدات و عرض کنم که روششناسی علمی هست و روششناسیش هم بر اساس تجربه و تجربی بودن هست، شما نمیتوانید با چسباندن صفتهای مختلف چنین علمی رو ایجاد بکنید، و اگر این کار رو بکنید برسگی به این نوع صفتی که به اون علم دارید میدید، اون علم رو در واقع با اون ماهیت اون صفت هماهنگ میکنید. وقتی میگید جامعه شناسی اسلامی یا فیزیک اسلامی یا شیمی اسلامی، خب معنیش این هستش که این یک علمی هست که از اصول علمی رو که خود عالمان برش توافق عمومی دارن و بعدم بر اساس تجربی به دست آمده، فرمولهاش، معادلاتش، نظریاتش تشکیل شده از یک سلسله تجربیات علمی است و بعدم به تایید جامعه علمی رسیده، شما میاد این رو به اسلامیش که میکنید، در واقع این رو وابسته میکنید به یک فرهنگ و یک مجموعه اندیشمانی دیگری که میتونه ایدئولوژیک باشه، میتونه دینی باشه، میتونه عرض کنم که خب دینی هم البته متاسفانه به صورتی که در ایران مطرح شده عملا ایدئولوژیک کردن علوم هست، و دین رو هم به همچنین عملا و سیاسی کردنش. شما این چنین کاری رو خواهید کرد و اصلا چنین چیزی ممکن نیست که شما بتوانید، مگر اینکه شما بگید یک دانشمندی هستش که جامعه شناس هست و ایشون خب اعتقادات مذهبی مثلا اسلامی هم داره، این اعتقادات مذهبیشو وقتی که میره توی حوزه تحقیق خودش، مثل یه شیمیدانی که داره میره توی لابراتوار، مثل یک بیولوژیست یا خاکشناس علمی که مثلا میره به کار خودش انجام بده تو محیط مزرعه، تو محیط بیابان، تو طبیعت، تو آزمایشگاه های غیر وزالک، اونجا دیگه نمیاد سعی بکنه که شرایط اسلام و نجس و پاکی و غیر و ذالک، مسائل فرهنگی و اخلاقی رو وارد بکنه به اون مسئله‌ای که اصلا هیچ ارتباطی با اون نداره. که اینکه حالا این آقای فرد مثلا مسلمان هست یا فرض بفرمایید بعضی از موضوعاتی رو که لزوماً از نظر اخلاقی برای ایشون راحت نیست مطالعه بکنه، مثلا فحشا رو بره مصاحبه بکنه با مثلا افرادی که در کار جنسی هستن، خب این یه انتخابی سیشون میتونه انجام بده. به قول ماکس وبر اتفاقا گفته بود خودش که ما در حوزه علوم اجتماعی روش شناسی ما
قاعدتاً تحت تأثیر یک سلسله مجموعه های اخلاقی و سیاسی جامعه هست، ولی اون تا زمانی است که موضوع انتخاب میشه. ولی وقتی موضوع انتخاب میشه، سعی دانشمند جامعه شناس یا علوم اجتماعی این باید باشه که سعی بکنه ارزش های خودش رو به دور نگه داره از آن مطالعه و بررسی تا انتها. در انتها با قول شما میاید مطلب خودتون رو ارائه میدید و با ارائه مطلب خودتون جامعه میاد این رو میخونه، میتونه هر گونه برداشتی ازش بکنه. پیشنهاداتی که داده میشه دیگه اونجا باز ارزش ها مطرحه. مثلا شما ممکن تحقیقتون نشون بده که اتفاقا فحشا فشار جنسی رو در میون جوانان کم میکنه. خب شما میتونید اگر به عنوان یک فردی که این با تحقیق اومده بیرون میخونید، میگه نه ما اینو قبول نداریم و نمیخوایم اجرا بکنیم، ولی نباید تأثیری در اون شناخت مسئله داشته باشه. اگر بنا شد شناخت شما متأثر از یک سلسله ارزش ها باشه، شناخت شما دقیق نیست. حتی برای یک جامعه اسلامی وقتی یک محقق اسلامی سعی میکنه همه چیز رو در یک قالب از پیش فرض شده بریزه، به واقعیت های جدیدی به دستش نخواهد آمد، نمیرسه. اون عملا آنچه رو که میخواسته در واقع از تحقیق خودش بیرون آورده و نتیجه رو از قبل میدونسته. این از نظر روشی قضیه است. تا اینجایی که در سطح جهان تا به حال انجام شده، ما هنوز نتونستیم یه روش شناسی مثلا اسلامی یا مسیحی و غیر ذلک داشته باشیم. روش شناسی علمی برای همه عالمان در سطح جهان یکسانه. البته روش های مختلف ممکنه در شرایط مشخصی لازم باشه که خلق بشه یا تطبیق داده بشه. اون مفهومی است که مثلا در واقع به عنوان بومی کردن میگن. متاسفانه بعد از انقلاب با جریان انقلاب فرهنگی این مفهوم به قول معروف این تخم مرغی بود که شکسته شد تو دهان یه عده به اسم این که ما میخوایم همه چی رو اسلامی بکنیم. خب فیزیک و عرض کنم شیمی و غیر و ذلک الحمدلله اونقدر صدمه ندیدن که متاسفانه علوم اجتماعی دید و دانشگاه ها رو بستن. بعد بسیاری افراد رو هم آقای دکتر به خصوص آیت الله مصباحی عزیزی پشت این جریان بود، بعد کمیته ای تشکیل دادن و بعضی این رشته ها رو اصلا میخواستن حذف بکنن. به خصوص به طور مشخص رشته جامعه شناسی همیشه مد نظر اینها بوده، از آقای رجایی که همون اول گفت همه کسانی که میرن جامعه شناسی میخونن بیدین میشن، و بعدم میبینم که در این صحبت ها و گفتگو و مناظره های اخیر این تکرار میشه و اصلا مایه‌ای داره نه واقعا پایه‌ای داره این حرفایی که زده میشه. و بنابراین از نظر رحم از نظر روانشناسی بخشید روش شناسی و هم از نظر محتوایی علم و بالاخره از نظر کارکردی، ما تا به حال از این 30 خورده‌ای سال فشار و زحمت و بودجه و فعالیت‌های مختلفی که به نام جامعه شناسی اسلامی داره در ایران انجام میشه، هیچ اثر مثبتی ما ندیدیم. یک کار تولیدی جدی ندیدیم، کاری که حتی بشود در خارج از ایران هم ارائهش بشه. تو خود ایران هم هیچ اثری هنوز نیامده بیرون که یک اثر مؤثری باشه که بتونه کارکرد داشته باشه، ببینند از طریق اون میشود یه چیزایی رو به دست آورد. نه، همه هنوز هم دانشگاه های ایران همون روش های غربی رو که به هر حال در غرب به دست آمده دارن ازش استفاده میکنن. آنچه هم که به نام جامعه شناسی اسلامی در ایران تا به حال داده شده، مجموعه ای از کتاب هایی است که درس های اخلاقی میده، الگوهای اخلاقی اسلام رو سعی میکنه بر الگوهای خانواده، فرهنگ، ارتباطات اجتماعی، روابط زن و مرد تحمیل بکنه. و اینها تحقیق نیست، اینها شناخت نیست. بنابراین کاری که داره متاسفانه رخ میده کار جدی نبوده. یه مقدار زیادی هم در این حوزه قسمت اتفاقا بیشتر کار تولید شده. کارهایی از قبیل رفتن خوندن آقای عرض کنم ابن خلدون و فارابی و چند تا از این محققین اسلامی یا مورخین اسلامی رو که در کار خودشون مثلا به اهمیت اسلام، به بعضی از نظریاتی که در اون زمان داشتن و بعد این نظریات رو آوردن مثلا با و مقایسه کردن با نظریات جدید، این که مثلا بگوین اگر مثلا آنجا فرض بفرمایید جامعه مدنی که ما امروز میگیم، آقای فارابی اون روزا این مسئله رو کشف کرده. خب ولی خب این مثل همون میمونه که ما میگیم که کوروش
حقوق بشر رو کشف کرده بود. یعنی واقعا شباهت های تاریخی است که فقط از نظر یه مقدار الگویی و سمبولیک شباهته، ولی عملا ماهیتش فرق داره. روش شناسی جدیدی که در علم جدید به کار میره تجربی، خیلی عملی، خیلی دقیق، بر اساس معیارهای مشخص علمی است و بر اساس شک و عرض کنم که آزمونه، ولی مسائل دیدگاه های دینی که نه، دیدگاه دینی اصلا با یقین شروع میکنه هر چیزی رو. وقتی شما با یقین شروع میکنید دیگه کشف چیز جدیدی براتون مطرح نیست، شما آنچه را که میخواهید از واقعیات میخواهید بیرون بکشید. بنابراین ما چیزی ندیدیم. این اواخر اتفاقا در چند ماه گذشته یک جایزه بین المللی علوم اجتماعی گذاشته بودم در ایران، اتفاقا من گفتم نتونستم اون چیزو گیر بیارم، مطلبشو گذاشته بودم در فیسبوک، جایزه دادن. من وقتی خوندم این افراد برای چی دارن جایزه میگیرن، واقعا یک سلسله تبریکات شخصی به هم دیگه و دست هم دیگه رو بوسیدن برای اینکه کارهای مثلا ما قرآن رو اینجوری کشف کردیم و اینها. واقعا واقعیتش این هست که این نوع مطالعات و این نوع کارها اتفاقا به خود دین هم به عنوان یک مجموعه دینی لطمه میزنه. دین رو از پایگاه و جایگاه خودش به عنوان دین میاره در یه حوزه‌ای که عملا بر اساس آزمون و آزمایش و شک و تردید هست و قاعدتا دین نمیتونه اینجا رزور آزمایی بکنه با واقعیات، یعنی جایش نیست اصلا این کار رو بکنه. اونجا در حوزه اخلاقی خب دین میتونه هر پیشنهادی رو بده، کسانی هم که مؤمن هستن میتونن از اعتقادات خودشون استفاده بکنن هر گونه‌ای که میخوان زندگی بکنن، ولی اینکه کشف مثل اینه که شما یک مریضی رو بخواید بر اساس دعا حل کنه، خب اون شخصی است، ولی این مریضی که مریضه رو باید دکتر تشخیص بده چیه و این تشخیص هم باید خارج از تعارفات و عرض کنم که ملاحظات خاص افراد باشه. دکتر به هر حال میاد میگه آقا اینجا قده داره، این قده هم دیگه با دعا شما میتونید برید دعا کنید، ولی به هر حال راه حل برخورده به این چیست؟ از نظر علم برخوردش با دارو هست، با اشعه هست، با شیمی درمانی هست یا هر چیز دیگه، و کسانی که این کار رو میکنن هنوز هم اینجا به ساینتولوژیست ها هستن که معتقد هستن هرچی رو خدا بخواد انجام میشه. خب چند نفر از اینا رو در آمریکا در سالهای 90 من یادم دوران آقای کلینتون بود که خانواده‌ای همسرشون سرطان گرفته بود، میگفت خدا خودش حل میکنه. بالاخره در اثر دولت مجبور شدیم فرد رو بکشه به دادگاه و بگه شما باید همسرت رو ببری دادگاه و ببری دکتر و معالجه بکنی، شما نمیتونی این رو اخفال بکنی از این که فقط مثلا خدا خودش هر کاری میخواد میکنه حل میکنه. این گونه برخوردها به هر حال هیچ اثر تا به حال متاسفانه نداشته، برخوردهای علمی هم نیست و تمام این و فعالیت های یه صدای شما نه بفهمید آیدید عرض کنم که تمام این بودجه هایی هم که متاسفانه تا سعی شده و انجام شده هیچ محصولی به دست نداده. یک کار علمی به قول خودشون اسلامی علمی تا به حال نیامده ما بتونیم این رو یه مقاله به صورت جدی ببینیم که در مثلا مجلات علمی برجسته‌ای که ما میشناسیم تا به حال در سطح جامعه مطرحه چاپ شده باشه. آقای دکتر در مجلات خاص خودشون ببخشید تمام میکنم، در مجلات خاص مذهبی خودشون چاپ میشه، برای خودشون هم هست و هیچ مرجعیتی هم نمیگیره، یعنی بعدا ما ندیدیم کسی دیگه بیاد بر اساس اون کار مطالعات جدیدی رو انجام بده و به قول معروف اینو به یه قله جدیدی برسونه. در زمانی که این بحث به شدت مطرح شد در یه سه جلسه در تلویزیون یکی از ایستگاه‌های تلویزیونی در ایران با حضور سه شخصیت، دکتر گلشنی از دانشگاه صنعتی شریف یا آریامر، خسروپناه، دکتر خسروپناه که ملبس به لباس روحانیت هم هست و آقای دکتر صادق زیبا کلام برگزار شد که مجری این برنامه هم خودش یک اهل تخصص بود در این عرصه ها، دکتر پور حسن. اگر اجازه فرمایید با هم به دقایقی از یکی از این گفتگوها در جلسه سوم نگاه کنیم، برگردیم و نظر شما رو من در اون مورد بگیرم. با هم نگاه میکنم. با نام و یاد حضرت حق و با عرض سلام و ادب خدمت همه بینندگان عزیز، عرض سلام و ادب خدمت استاد و سرور ارجمندم جناب آقای دکتر گلشنی، حضرت عالی
و جناب استاد آقای دکتر خسروپناه که ارادت زیادی خدمتشون دارم. ببینید آقای دکتر پورحسن عزیز، علت این که من که دشمن اسلام نیستم، حالا ممکنه یه ده بگم هستی ولی خودم که میدونم نیستم، ولی علت این که من با این که میگم علوم انسانی اسلامی وجود نداره این هستش که من میبینم به جای اینکه ما بیایم به یه سری بدبختی ها و مشکلات واقعی جامعهمون در حوزه علوم انسانی بپردازیم، اومدیم رفتیم در یه ناکجا آبادی به اسم علوم انسانی اسلامی که اینو وضع کنیم، مال غربی ها خرابه، مال غربی ها ناقص بوده، مال غربی ها نادرست بوده، ما خودمون بیایم که وقت من میبینم که مثلا ما این به علاوه یک مشکل در حوزه علوم انسانیمون داریم. ببینید آقای بدون یک نظریه میتونیم حل کنیم؟ نه، اجازه بدین. ببینید فرض بگیریم که ما آمدیم و به جای زیبا کلام یه آدم متدین و با خدا و پیغمبر اینا آوردیم و نشستیم و در یه اتاقی بسته 134 واحد علوم سیاسی اسلامی، علوم روانشناسی اسلامی، اصلا اینا رو تنظیم کردیم و گفتیم آقا بیا این نشون این زیبا کلام بده که میگفت نشدنیه. ببین آقا زیبا کلام، چشتو وا کن، عینکتو پس و پیش بکن، ببین 135 واحد علوم سیاسی اسلامی که میگفتی نیستش. ببینید مشکل حل نمیشه عزیز من. چرا مشکل حل نمیشه؟ برای اینکه همون جور که کسی در اتاق زیبا کلام استاد علوم سیاسی غربی رو نزد بگه که آقا راجع به فلان مسئله بیا برو واسه ما تحقیق کن ببین چی شده چی نشده و اینها، شما باور کنید اگر که صادق زیبا کلام معجزه بشه تبدیل بشه به استاد علوم سیاسی اسلامی، بازم کسی نمیاد در اتاق 368 که شماره اتاقم دانشکده حقوقت بزنه بگه که خب ما تا دیروز چون تو غربی بودی باهات کاری نداشتیم، الان اسلامی هستش، الان ما تو رو به رسمیت میشناسیم، راجع به فلان مسئله بیا ببینیم چیکار باید بکنیم، راجع به اون یکی مسئله راجع به خب نه اجازه بدین. ببینید آقای دکتر گلشنی صورت مسئله رو میگه، منتها اون جایی که باید بیاد بگه چیکار باید بکنیم اونجا. ببینید ما باید کاری بکنیم. اون چیزی که در غرب اتفاق افتاده، در غرب نظام سیاسی، نظام اجتماعی، نظام حکومتی از اساتیدشون، از دانشگاهاشون میخواد. یعنی استاد دانشگاه میدونه که اگه راجع به این مسئله بیاد بره تحقیق بکنه، کار بکنه، یه جایی هستش که این خریدار داره. آقای دکتر پورحسن عزیز، من جلسه هفته پیشم اشاره کردم، گفتم آقا جون یه پدیده‌ای با وجود آمده به اسم اسلام سلفی، قبلا هم بوده، 200 سال بوده، ولی خب الان خیلی چیز شده، الان حلم مبارز، بابا این چرا به وجود آمده؟ هر چی هست مال غربیا هستش، غربیا اومدن رفتن کار کردن، ترجمه کردن. ببینید من شرمنده شما هستم، من شرمنده این بینندگان هستم، ولی من صادق زیبا کلام یکی از درسایی که میدم در دانشگاه تهران در حوزه علوم سیاسی درس انقلاب اسلامیه. بابا انقلاب اسلامی که تو سوئیس نبوده، که تو فنلاند نبوده، که تو ایران بوده. اون وقت باور میکنید کتبی که من به دانشجو معرفی میکنم تمام مال غربی ها هستش؟ حالا یا ایرانی که تو غرب رفته غربی شده نوشته اینا. خب جواب دارم برای شما، آدم وطن فروش نیستم، خائن نیستم، دوز نیستم، ولی چرا شما رو عطف نمیدم به کتبی که آقای صادق زیبا کلام نوشته، آقای خسروپناه نوشته؟ واسه اینکه دوزار نمیارزن این کتابا دیگه، رو دروسی رو بذاریم کنار دیگه. نیکی کدی، چرا من به دانشجو میگم برو مال نیکی کدی رو بخون، مال ابراهامیان رو بخون، مال نمیدونم فوکو رو بخون، مال واسه اینکه باز لااقل یه چیزایی راجع به موضوع گفته.
اینجا اومدن کتاب نوشتن که فقط اون چیز مجوزشو بگیرن که به چیز علمیشون اضافه بشه، بشن دانشیار، بشن استاد، یا همون بحثی که ایشون هفته پیش مطرح کرد، مقاله ISI باشه، چیشی باشه اینها. ببینید مشکل ما به پیر به پیغمبر، مشکل ما این نیستش که بیایم علوم انسانی رو اسلامی بکنیم. پس دکتر میپذیریم نیازمند تغییر اساسی در علوم انسانی هست. اصلا خیلی چیزا باید عوض بشه. و الا همچنان داریم تقلید میکنیم. ببینید عزیز من که دارم میگم، من میگم اصلا فرض میگیریم معجزه بشه، همه علوم انسانی ما بشه، این 135 واحد همش بشه اسلامی. بابا کسی خریدار مطلب شما نیست. چرا نمیخوایم بشه مارکسیستی، بشه لیبرال، بشه؟ البته خریدان نه اینکه ذاتن، البته شما اینکه تلاش نمی‌کنید. من اول گفتم زمینه را آماده کنید برای اینکه خریدار باشه. شما فرض میکنید هر جنس خرید، خب تا زمینه را آماده نکنید چه خریدار نیست. نه تلاش میخواد، بله، یعنی کوشش علمی ما. بابا کوشش علمی ما، ببین عزیز من، نه من منظورم کوشش منضبط علمی، روشمند، درست میگید. ببینید این عزیز من، چرا شما وحشت داری از اینکه واقعیت ها رو ببینید؟ برای اینکه رئیس دانشگاه تهران، وزیر علوم، شورای عالی انقلاب، اینا میدونن، هر چی ازشون بپرسی اینا میدونن. وقتی میدونن چه دلیلی دیگه داره که برن به دانشگاه بگن دانشگاه بیا تحقیق بکن؟ آقای دکتر پورستان، شما وقتی یه چیزی رو میدونی واسه چی بره دانشگاه تحقیق بکنه؟ اینا همه چی رو میدونن، مسئولین ما الحمدلله خدای صد هزار مرتبه شکرت همه چی رو میدونن. میدونن چرا داعش به وجود اومده، میدونن چرا جنگ شده، میدونن چرا صلح شده، میدونن چرا ترامپ اومده. یک بار شما از زمان مسئولین ما شنیدی که بگن که البته خب این مسئله رو بعد عقاید دانشگاهیای ما رسیدگی تو مسئله حوزه و روی این مسائل تحقیق بکنین؟ هر چی از شیر مرغ تا جون آدمی زاد. خب حالا دکتر ما الان نمیخوایم قطع بندی بکنیم، ما منظورمون متفکرانه. بینندگان عزیز ببخشید، من باید این تکست رو بفرستم، امیدوارم مشکل حل بشه. آقای درخشان لطفاً به تکستی که من فرستادم خدمتون توجه فرمایید. آقای دکتر مهدی، ممکن نظرتون رو نسبت به این قسمت از این بحث بفرمایید؟ والا تا اونجایی که برخورد من کردم الان میبینم دکتر، عرض کنم که اساتیدی که اونجا نشستن دارن برخورد میکنن. آقای دکتر زیبا کلام به چند تا انتقاداتی که میکنه چند نکته درش هست. یکی این که اولویت های این جامعه چیه؟ حالا آیا واقعا اگر هم فرض ایشون به قول ایشون، اگر هم ما یه جامعه شناسی علمی یا اسلامی اگر ما تأسیس کردیم، کدوم درد ما رو الان دوا میکنه؟ چه کار بردی داره الان در جامعه ما؟ آیا تا به حال اصلا کسی خریدار این مطلب بوده؟ یا اینکه ما این کار رو میکنیم برای اینکه دلخوشی خودمون باشه و عرض کنم برای ارتقای شغلی و مقام و گرفتن شغل و غیر و زالک این کار رو بکنیم؟ من اتفاقا در این مورد مشخص میتونم عرض بکنم که بسیاری از افرادی که سنگ این مسئله رو ابتداعا اگر به اعتقاد و با ایمان خالص و صداقت هم میزدن، همشون بعدن یکی که من چندین نفرشون میشناسم، اسم نمیخوام ببرم چون بعضی از این افراد امروز اونجا دارن کار میکنن، به هر حال زندگیشون و نونشون رو نمیخوام سنگ بشه، این افراد الان خودشون معتقدن اینا همه حرفایی بود که بیخودی دوباره یه چیزایی افتاده بودن، ایدئالیسم اولیه‌ای که به هر حال انقلاب به وجود آورده بود، اینا فکر میکردن این کارا شدنی است. بعد از یه مدتی هم خودشون فهمیدن نهایت کاراشون یا یه فصلی رو به نام جامعه شناسی دین و یا دین فصل اسلام رو در به کتابای غربی خودشون اضافه میکردن، یا بعضی هم که رفتن کتابی در این معایه ها نوشتن، کتابایی نبود که برد داشته باشه یا کسی اصلا استفاده بکنه در دانشگاه ها تحقیق بکنه. تو خود ایران صحبت از خارج هم ما نمی کنیم که این مسائل مثلا به خارج کشیده باشه، کسانی دیگه از نظر علمی بیان از این کتاب ها استفاده بکنن. یکی از چیزهای مهم، معیارهای مهم علمی در غرب دقیقاً همینه که تحقیقی که انجام میشه، تولید علمی که انجام میشه، مجموعه دانش جدیدی که آفریده میشه در ملأ عام گذاشته بشه و مورد نقد و بررسی قرار بگیره. هر چیز اسلامی که در ایران چاپ میشه یا گفته میشه یا زده میشه باید با ستایش همراه باشه.
و کوچکترین انتقاد بهش فرد رو میتونه با گرفتار تکفیر و نمیدونم هزار کار و بدبختی بکنه. همین الان در واقع یکی از چیزایی بود که ایشون اشاره میکرد، ما همه افرادی که در رأس دین هستن و برخورد دینی به مسائل میکنن چاره ای ندارن جز اینکه بگوین که همه چیز رو ما میدونیم، اسلام همه جواب همه مسائل رو داره. آقای عملا زیبا کلام داره این سوال رو میکنه، چه دردی از جامعه رو این علمی که شما میخواین بیافرین به حل میکنه؟ اصلا با چه روشی ها تا حالا تونستید اصلا کاری بکنید؟ کسی ازتون خواسته که اصلا بیاد مریضی خودش نشون بده که شما برید کشف بکنید اصلا چه هست؟ دوما مسئله دیگری رو که مطرح میکنه مسئله زمینه آماده است که آقای گلشنی بهش اشاره کرد و اون آقای دیگر آقای خسرو پناه گویا تاییدش میکردن. زمینه چند سال دیگه باید طول بکشه؟ قریب 35 سال، قریب 40 سال از این انقلاب داره میگذره، کلی مصرف، کلی بودجه، کلی آدم‌ها و چقدر هم قربانی برای کسانی که اینها را قبول نداشتن و از شغلشون بیکار کردین، چقدر دانشجویانی که کتک خوردن به زندان رفتن به خاطر اینکه با این افکار مثلا مقابله میکردن. خب چقدر دیگه این زمینه طول باید بکشه؟ هر علم دیگری به هر حال بعد یک سال دو سال تحقیق میده، جواب خودشو میده، پاسخ خودشو میده. تمام کارهایی هم که داره میشه کارهایی است که میگه عرض کردم عملا یا جنبه ارتقای شغلی داره یا برای اینکه یه جایی در مطبوعات داخلی یا مطبوعات کشورهای اسلامی چاپ بشه، فقط برای اینکه بود ستایشی داره نسبت به مثلا دین و غیر و ذالک، این چاپ بشه و فرد بتونه مثلا جزو لیست چیزایی که باید مثلا چاپ کرده باشه و که بتونه ارتقای علمیشو بگیره. همین بساط رو قبلا هم ما در شوروی داشتیم. وقتی شوروی تبدیل به یک جامعه سوسیالیستی شد، جامعه شناسی غربی رو بهش صفت جامعه شناسی بورژوا داد. ولی چیز اتفاق جالبی که رخ داد این بود تمام اونهایی که در شوروی محقق بودن و جامعه شناسی درس میدادن و علوم اجتماعی کار میکردن همشون داشتن روشهای غربی رو به کار میبردن. دقیقا هم اتفاقا روشهای فانکشنالیستی یا روش کارکردی خیلی هم محافظه کارانه غربی رو که اساسا جنبه های به حساب روش شناسانه داشت. چرا؟ برای اینکه اون کار میکرد. اگر شوروی، دولت شوروی میخواست بدونه که جامعه الان دیدش کجا داره میره، حتی برای KGB اگر میخواستن اطلاعات جمع کنن، دیدگاه های جامعه رو کشف بکنن، گرایش های مردم رو بدونن چیه که بعدا هم بتونن روش کار بکنن، از نظر سیاسی مثلا جامعه رو و نظریات عمومی رو به حساب پابلیک اپینیون رو به حساب شکل بدن، همین مطالعات به همون روش های غربی استفاده میکردن. امروز من هیچ شکی ندارم تمام وزارتخونه های ایران از جمله وزارت اطلاعات که تحقیقات مختلفی رو داره انجام میده، نظرسنجی های مختلفی رو داره انجام میده، روش های غربی رو داره به کار میبره. من نمیدونم چه قسمتش اسلامیه. اگه اسلامی بود که اصلا نباید حالت جاسوسی داشته باشه، نباید دخالت در حوزه مردم باشه. اینها ابعاد اخلاقی قضیه است. خب همین روش ها اتفاقا حالا بود اسلامی هم مثلا نگیره، خود روش شناسی علمی به یه اخلاق خاص خودشو داره. یکی از فصل‌های همون در ابتدایی که ما روش شناسی درس میدیم یه فصل راجع به اخلاقه. ما نمیتونیم بریم مثلا در زندگی خصوصی یک فردی دخالت بکنیم مگر اینکه اجازه داشته باشیم، یا مسائل شخصیش و خصوصی خودشو که اون نمیخواد بیرون بیاد ما مثلا به عنوان دانشمند به دست بیاریم بریم پخش بکنیم. این نوع مسائل هست. روش‌های اخلاقی رو باید در نظر بگیریم، اخلاق علمی رو باید در نظر بگیریم. این در علم هم هست و جنبه مسیحی و غیر مسیحی نداره واقعا. در جنبه ما اینجا حتی من یادم سالهای اولی که من اومده بودم بخشی از جامعه شناسا یه انجمن مخصوصی دارن به نام جامعه شناسان مسیحی، انجمن خیلی کوچیکی هستش، یه مجله کوچیک هم دارن، بعد بحث میکنن اونها هم که مثلا ما اگر این علم رو اتفاقا اونها علم جامعه شناسی تجربی رو زیر سوال نمیبرن، اونها منتها میگن این علم تجربی غربی رو ما چگونه میتونیم در جهت ارزش‌های اخلاقی خودمون به کار بگیریم. اون چه که ما رو نگران میکنه و عملا هم به یک مقدار بیهوده کاری زیاد کشیده شده و متاسفانه ضررهای زیادی به جامعه علمی ما زده این هستش که این مسئله که ما اخلاق اسلامی اصلا با اخلاق غربی متفاوته و دیدگاه ما نسبت به واقعیات به عنوان یک عالم اسلامی متفاوته. من تنها چیزی رو که میتونم متفاوت بودنش رو بفهمم این هستش که خب مسلمانان اینجا مثل مسیحیان در رابطه با شناخت جهان
منابع مختلفی رو دارم. منابع انسانی رو یه دونه از منابع میدونن، منابع الهی رو هم براشون مطرحه. مسائل روحی جامعه، مسائل فرهنگی جامعه، مسائل دینی هم براشون مطرحه. غربی ها هم مسائل دینی رو بررسی میکنن، ولی به عنوان یک عمل تجربی عمل بررسی میکنن و از قبل نتیجه نمیگیرن که یک رفتاری بد است یا خوب است. تحقیق میکنن، ابعادش رو میسنجن، آثارش رو میسنجن، آثار سوءش رو میسنجن، بعد اینو میذارن در جلوی جامعه و در مقابل سیاستمداران، در مقابل برنامه‌ریزی‌های اجتماعی. اونها هستن، اونجاست که اخلاق اسلامی، اخلاق دینی، اخلاق فرهنگی و جامعه بومی بودن این مسائل مطرح میشه. یعنی چگونه از اینا استفاده بشه؟ بومی شدن علم یک مسئله، یک جریانی هستش که از الان هم نیست. این ماجرا از سالهای 1950 در غرب شروع شد، جریانات ضد کلونیالیسمی و این حرفا. قرار بر این شد که دیگه علم یک دست در بس از غرب نگیرن، به صورت خشک ببرن، در جوامع مختلف پیاده بکنن. این رو سعی بکنن بومی بکنن. بومی شدن معنیش این نیستش که اسلامی و دینی کردن. بومی شدن یعنی این که شما ابزارهای خودت رو به نحوی به کار بگیری که درک یک جامعه‌ای که شرایطش متفاوته با اون تطبیق داشته باشه، نه این که بیای اصلا در مقابل اون خودت رو مطرح بکنی و اون رو طرد بکنی و بعد بگی من برتر هستم و بعدم هیچ نتیجه یک کارت نیاد. اتفاقا یکی از دردناکترین مسئله‌ای در رابطه با این فعالیت هایی که در تحت عنوان جامعه شناسی و علوم اسلامی کردن علوم انسانی انجام شده اینه که همه سعی در این است که بگوین ما بهتر از غربی ها هستیم و اونا نمیفهمن. و این دقیقا چیزیست که من میفهمم آقای زیبا کلام داره روش به قول برو زجر میکشه نشون بده. آقا شما این همه با این برتریاتون چی کار کردین؟ نتیجه چی شده الان؟ این جامعه به کجا رسیده؟ از نظر توسعه، از نظر هر جایی هم که پیشرفتی داشتید بر اساس کارهایی بوده که بر اساس دنبال روی از علم جدید که غربی ها. این رو هم که باید بگم عرض بکنم، این مسئله که علم اینا حالا غربی هاست، بله در غرب این دانش تجربی آغاز شد، ولی بعد از اون این دانش هر جای جهان هر روز داره تحقیق میشه. محققین از هر حوزه جهانی در دانشگاه مجلات علمی چاپ میکنن، از هم میآموزن و اندک اندک به اون دارن اضافه میکنن. دیگه علم امروز علم آمریکایی نیست، علم امروز اروپایی نمیدونم فرانسوی نیست. در حوزه علوم اجتماعی میتونی بگی نظریه محققین فرانسوی چیه، در حوزه یا مثلا حتی در حوزه علمی میگن آقای فلان در حوزه شیمی از فرانسه، ولی نمیگن این علم شیمی رو خونده و به صورت فرانسوی حل کرده. نه، یه عالم شیمی هست، یه عالم علوم اجتماعی هست، دو تا سه تا عالم. ما الان دو تا عالم فرانسوی داریم، نظرشون راجع به همین مسئله عرض کنم که خشونت رادیکال های اسلامی و چرا جوانان به سوی مثلا خشونت دینی روی می آورن. یکیشون میگن این به خاطر ماهیت اسلامه، یکیشون هم برگشته میگه که عملا نه، اینا اتفاقا آنارکیستن، جوانای آنارکیستن که اتفاقا اگر زندگیشون رو تحقیق بکنیم و عملا این کار رو کرده نشون میده که اینا هم اهل مشروب خور بودن زندگیشون. اینا جوانانی هستن که از خود بیگانگی، افسردگی، ناراحتی، سرخوردگی اجتماعی پیدا کردن و از اسلام به عنوان یک پوششی دارن استفاده میکنن برای کار خودشون. خب این یه نظریه علمیست و یک کسی میتونه بره ثابتش بکنه. ممنونم آقای دکتر.